سرمایه‌ت رو تو چاه نریز اگه حال نداری این پنل رو تمیز کنی. بیا جلو، میخوام یه آزمایش برات انجام بدم. دو سر این پنل رو با این تیکه سیم میخوام اتصال کوتاه کنم. نگاه کن، این یه طرف و اینم یه طرف. حالا جریان دی سی رو میگیرم. چه جریانیه؟ نزدیک به 7 آمپر جریان دی سی ماست، درسته؟ حالا پنل رو میشورم، نگاه کن چه اتفاقی میفته. ببینی جریان چی شد؟ نزدیک به 12 آمپر. رفیق گلم، جریان تولیدی توسط این پنل رابطه مستقیم داره با شدت تابش. بنابراین وقتی سطح این پنل پر از کثافات و آلودگیه، تابش کمتری به پنل میخوره، خب جریان کمتری تولید میکنه، لذا راندمان نیروگات میاد پایین. پس اگه حالشو نداری این پنل رو تمیز بکنی، داری پول از دست میدی. حالا یه سوال ازت دارم، وقتی کثافات و آلودگی رو پنله، عملا داره جریان کاهش میده، به نظرت ولتاژ هم کاهش میده یا ولتاژ ثابته؟ نظرت این زیر برام بنویس، خودم کامنت ها رو میخونم و بهش پاسخ میدم.